الطالبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين وأرباب العالمين لفراغ مقدمهم فداء واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين. خداوند رو سپاس میگذارم که بار دیگر عمر ما وفا کرد و توفیق نصیب شد که در جمع صمیمی مهربان و پر اخلاص شما عزیزان حاضر شوم و لحظاتی از وقت شریفتون رو در اختیار من قرار میدهید که با شما سخن بگویم. امیدوارم که به این چند لحظه ای که در خدمتتون هستم خداوند برکتی بدهد که حقیقتی در زبان ما جاری شود که مفید فایده برای خود من و بقیه انشاءالله باشد. ماه رجب هست در او قرار داریم، ماهی است که مملو است از وقایع مهمی که در تاریخ اسلام حادث شده است. اول ماه با میلاد پرسعادت امام پنجم امام محمد باقر علیه السلام آغاز می شود و بعد در سوم این ماه شهادت امام هادی علیه السلام رو داریم، در دهم این ماه تولد ابا جعفر محمد ابن علی نصر رضا الجواد تقی رو داریم و بعد هم در سیزدهم رجب که البته میلاد پرسعادت مولا الموحدین امیر المؤمنین اتفاق می افتد، در 25 رجب شهادت امام موسی کاظم علیه السلام هست و در 27 رجب هم که به واقعی بسیار مهم مبعث و معراج پیامبر اکرم ثبت شده است. در مجموع این وقایع مهم هر کدام از لحاظ ما یوم الله تلقی می شوند و به اساس اون به تذکر هم به ایام الله که دستوری بوده برای پیامبران، تذکر به ایام الله و توجه دادن به اون اتفاقات مهمی که در طول سالهای افتاده از لحاظ آموزشی و تربیتی بهره‌های زیادی دارد. خب ما افتخار میکنیم به اینکه شیعه هستیم و پیرو به اهل بیت علیهم السلام. البته شاید این اثبات عملیش کار آسونی نباشه، ولی ادعاش البته آسون تره، ادعای این که ما پیرو به اهل بیت هستیم. خب ولی در عمل البته چقدر ما در مسیر اونها حرکت میکنیم، این خود سوال بزرگیست و چالش بزرگیست برای روی همه ما و در هر لحظه واقعا باید به این سوال جواب بدیم و خودمون رو در برابر این سوال ببینیم که ما چقدر پیرو به اهل بیت علیهم السلام هستیم و در مسیر اونها حرکت میکنیم. به دستوری که خودشون دادن کنو لنا زینا ولا تکونو علینا شینا، دوست اهل بیت، پیرو به اهل بیت کسیست که وجودش و حرکتش و زندگیش و رفتارش باعث خوشنامی و باعث افتخاره و نه باعث بدنامی و شر. شیعه از کجا آغاز کرد و به کجا می رود؟ ما یه تاریخی داریم که قدمت 1400 ساله داره در واقع. من امشب میخوام در این چند لحظه‌ای که در خدمتتون هستم یه مرور کوتاهی به این تاریخ بکنم، هرچند که خیلی سریع خواهد بود و امیدوار هستم که توجه شما رو بتونم جلب بکنم به بعضی از نتایجی که از این مرورمون به بایوگرافی شیعه در واقع میتونیم داشته باشیم انشاءالله. مفهوم تشیع و این کانسپت تشیع با اسلام متولد شد، یعنی از زمان خود پیامبر اکرم این مفهوم وجود داشت که روایاتی که هست و اسنادی که در تاریخ هست که نشون میده که چجوری پیامبر اکرم مفهوم شیعه رو با بسیار از آیات قرآن اصلا ایشون پیوند دادن و اون مفصله که از قول خود پیامبر اکرم
علی و شیعیان علی دارای یک مقام خاصی هستند و یک صفات خاصه و یک مسئولیت و یک جایگاه خاصی دارن. اما این تشیع به عنوان یک کانسپت، به عنوان مفهوم در اون زمان مطرح هست. شما به عنوان یک اندیشه میبینید تشیع رو بیشتر و تبلور عینی و خارجیش بسیار بسیار محدوده. یعنی کسانی که واقعا شیعه نامیده میشوند و خوانده میشوند و قلمداد میشوند بسیار بسیار کم، شاید از انگشتان دست هم تجاوز نکنه. در واقعه قدیر اتفاقی که میافتد، پیامبر اکرم با تعیین مقام ولایت امیرالمومنین علیه السلام در واقع میشود گفت که نطفه یک جریان تاریخی رو ایشون وقت منعقد میکنن. تا اون زمان تشیع به عنوان مفهوم وجود داره ولی به عنوان یک جریان اجتماعی وجود نداره. افراد پراکنده‌ای هستند در گوشه و کنار در بین جمع اصحاب پیامبر اکرم که اینها یک صفت تشیع درشون بهشون بار میشه، اما اینها یک گروه نیستن، یک تشکل نیستن، یک جریان اجتماعی نیستن. چه چیزی شیعه را شیعه میکند؟ این اگر ما بخوایم شما که حالا انشاءالله شیعه هستید، اگر ازتون سوال بکنن که شما که شیعه هستید تفاوتتون با غیر در چیه؟ اگر بخواید خلاصه بکنید افکارتون و اندیشتون و مکتبتون و مذهبتون رو در یک جایی خلاصه بکنید، اگر بخواید مثلا یه جمله در دو جمله، یه جمله دو جمله بگید که ما که شیعه هستیم یعنی ما این مهمتری مشخصمون هست. حالا یک اینگریدینت های مختلفی داریم ولی اون مین اینگریدینت ما چی هستش؟ اون چیزی که ما رو واقعا متمایز میکنه از غیر ما. کسی هست اینجا به من کمک کنه؟ یه چیزی به من بگید که مثلا اگر از شما بپرسن شما شیعه هستی یعنی چی هستی؟ یعنی چی میگی؟ حرف حساب چیه؟ چه آرمانی داری؟ چه دستاوردی داری؟ چه هدفی داری؟ چی نامیگی؟ یه جمله ای که مثلا بگه بابا شیعه یعنی این پیروه اهل بیت. دیگه چی؟ پیروه از تعلی. خب این پیروه بیا اینا خیلی خوب، اما اگر یکی از شما خود دقیق تر بپرسه بگه که خب حالا که شما میگی پیروه علی یعنی مثلا چی کار بکنیم؟ مثلا خب چجوری پیرو به علی باشیم؟ تبریل باشیم که سفراز بسازیم علی را در بوسی آخر نهی که خدا را خواهد خیلی خیلی بسیار بسیار معنی ما جوری پیرو به علی را بکنیم که چیزی که امام اول حضرت علی علیه السلام گفته از اون شروع بکنیم تا زمانه که با حضرت امام مهدی تعویض بدیم، یعنی این شیعه یعنی از اول حضرت علی علیه السلام و همون مرام و خواسته های اونا را ادامه بتیم تا اینکه به صاحب اصلی امام دوازدهم مقلد امامت باشیم. خوبه، یعنی ما فکر می‌کنم خیلی نزدیک هستیم، این مفاهیم خیلی به هم نزدیکه. اگه از خود پیغمبر سوال بکنید فکر می‌کنید چی جواب میدن؟ خود پیغمبر گفتن اینا همتون هم بلد دیدن تو بقیم. من فکر می‌کنم اگه از پیغمبر بپرسیم که شیعه کیا هستن میگن کسانی هستند که این حدیث و این دستور من رو قبول دارن و رعایت کردن. کدوم دستور حدیث؟ احسن جزاک الله خیر. حدیث ثقلین اونجاست، اون ترازو اونجاست، یعنی به لحاظ فلسفه دیانت اونجا خط قرمز کشیده میشه، این برای خط و اون برای خط با هم فرق میکنه. آیا شما بین ثقلین که چیا باشن؟ کتاب الله و عترت، بین این دوتا رو اگر تفکیک نکردی میشید شیعه، اگر تفکیک کردید دیگه غیر شیعه هستید. این اون مرز مشخص هستش. مهمترین اجندا، مهمترین دغدغه، مهمترین شعار، مهمترین وجه مشخصه شیعه عدم تفکیک این دوتا از هم دیگه هست. یعنی چی؟ اینو ما معتقدیم که این قرآن که در اختیار بشر قرار داده شده خودش به ما گفته که من مبین لازم دارم، خودش به من گفته که من بدون مبین نمیتونم اون کاری که باید انجام بدم، خود قرآن گفته. حالا بحثش مفصله دیگه، من میخوام سریعتر رد شم. و ما میدونیم که از این قرآن برداشت‌های مختلف میشود کرد.
و تمام کسانی که در طول این 14 قرن هم با هم دیگه اختلاف داشتن، این روزهای اختلاف متاسفانه اختلاف مذهبی خیلی بالا گرفته و ما می‌خوایم که ببینیم آیا می‌شود یک راه حل‌هایی پیدا کرد برای این مسائل، یا اینکه این مسائل باید روز به روز بدتر بشه که باعث واقعا تأسف و شرمه. از دعواهایی که در طول تاریخ در بین فرقه‌های مختلف مسلمان وجود داشته، همیشه قرآن مستمسک و مستند همه اینها بوده. این هر دو طرف قرآن رو مطرح می‌کردن به عنوان مدافع نظر خودشون، و حتی احکام دینی هم که ما داریم تمام اینها مشترک بوده. یعنی مثلا شما می‌بینید در قضیه جنگ صفین هر دو طرف نماز جماعت می‌خونن، در جنگ نهروان اون طرف حافظان قرآن هستن، این برای امیرالمومنین هستن و یارانشون. در بقیه جا همینطور، در جنبل همینطور، اصحاب پیغمبر هستن، همه نماز میخوانن، همه قرآن میخوانن، همه با هم دیگه میجنگن. در کربلا چطور؟ در کربلا دو تا نماز جماعت برقرار شد، فقط امام حسین نماز جماعت نخوندن، اون بر نماز جماعتش باشکوه‌تر بود، باشکوه‌تر بود، جمعیتش بیشتر بود. خب این حدیث ما میگه که ببینید اون ورژن، اون ادیشن، اون ویرایشی از قرآن مفید فایده هست که با اهل بیت اومده باشه، یعنی اون چه که اونها از این قرآن فهمیدن و به ما گفتند اونه. این سر و بدن رو اگر شما اصلا جدا بکنید دیگه نه سر ارزش داره نه بدن، فرق نمیکنه اهل بیت باشه یا قرآن، هیچ کدومشون درد نخواهند خورد اگر از هم جداشون کردید، ولی مادامی که با هم هستن حیات دارن و حیاتشو به شما روشنایی میده. خب درست شد این دغدغه، این شعار خب البته در مثلا قدیر شکل رسمی به خودش گرفت کاملا، درست شد قبل از اون هم البته سوابق مفصلی بود از روز اول از یوم الدار، یعنی سال سوم بعثت که هنوز اصلا کسی هم به جرگه مسلمین نپیوسته بود، این داستان مطرح بود. اتفاقی که افتاد این بود، سوال آیا خداوند و پیامبر اکرم انتظار داشتند که مسئله قدیر واقعا در همون یک نشست و در همون یک معرفی که پیامبر میکنن جا بیفته و بعد از این واقعه دیگه مردم واقعا راحت بیان و توی خط امرالمومنین حرکت بکنن و اسلامی رو که امرالمومنین معرفی میکنن رو دنبال بکنن؟ اگر ما فکر کنیم که پیامبر اکرم دوچار یه چنین توهمی بودن، ایشون رو نشناختیم، حتی نه تنها ایشون رو نشناختیم، حتی یه انسانه، حالا علم غیب و علم امامت و علم الهی اینا هم اصلا همه رو بذاریم که اینا، یه انسان عادی که در دوران خودش یه آگاهی نسبی از وضع اجتماع خودش داره، اگر در زمان پیامبر اکرم بود به راحتی یا به روشنی میدونست که مبحث جانشینی پیامبر اکرم با همین یه دونه واقعه قدیر حل نمیشه، برای اینکه مسئله عمیق‌تریه، برای اینکه مسئله فرهنگیه، یعنی تحول فرهنگی اسلام یک انقلاب فرهنگی، یک تحول فرهنگی و یک تحول فرهنگی در کوتاه مدت در کوتاه زمان اصلا معقل نمیشه، احتیاج به زمان داره. این طبیعی بود که اون چیزی که در قدیر خواسته شده مورد اجرا نخواهد شد، ولی معهازا این کار باید انجام میشد برای اینکه این نقطه آغاز تولد اون تشیع به معنای یک جریان اجتماعی بود. همطور که میایم جلوتر میبینیم که جامعه حرکت میکنه به سمت شناخت بهتر اون معارفی که به انسان داده شده و آمادگی بیشتر و بیشتری پیدا میکنه برای اینکه این معارف رو در زندگی خودش محقق بکنه. من نمیخوام ادعا بکنم که اون کسانی که در طول تاریخ به نام شیعه معرفی شده اند اینا مثلا همه کارشون همه درست بوده، اشکالی بهش وارد نبوده، نمیدونم همه پیرو 100% کامل و تمام عیار پیامبر اکرم و اسلام علی بودن، نه همچین ادعایی نمیکنم. این چیز دیگه دارم میگم، دارم میگم شما امروز نگاه بکنید در دنیا چند میلیون هستن که شیعه هستن و طرفدار و عاشق و والی ولایت و اهل بیت امیرالاطهار هستن. اگه تاریخ رو برگردونید به زمان پیامبر اکرم تعداد اینها از انگشتان دست ها تجاوز نمی کنه. خب یه اتفاق اینجا افتاده دیگه، یه جریان فکری روز به روز رشد کرده و جالبه که این جریان فکری هیچ وقت در حاکمیت هم نبوده،
این در طول این 1400 سال که نگاه بکنیم شما هیچ وقت نمیبینید که این جریان فکری در حاکمیت باشه. حتی دولت‌هایی که در دوره‌های مثل صفویه یا آل بویه اینها هم که میان که دستور تشیع رو تقریبا میشه گفت که به عنوان یه چیزی در کنار بقیه اصلاح خودشون توی سیاستشون استفاده میکنن، واقعا اینها هم اونچنان مجال رشدی به اون صورت به تشیع ندادن. یه پله‌های کوتاهی کوچیکی کمک کردن، ولی در واقع همیشه داشت تشیع در تقریبا کل این 1400 سال، شاید در 95% از این مدت تشیع در زیر حاکمیت غیر شیعه وجود داشته. اتفاقی که افتاد این بود که یه چیزی بود که رشد این اندیشه و این فکر رو تضمین کرد. اون رو ما اگر پیدا بکنیم این کمک میکنه به این که ما بفهمیم که خب امروز ما در کجا ایستادیم و امروز باید چه بکنیم. وقتی به دوران امیرالمؤمنین میرسیم میبینیم که ایشون تنها هستن، نه تنها در جریان صقیفه تنها هستن، بلکه بعد از صقیفه هم تنها هستن تو حتی در زمانی که ایشان به ولایت امری هم میرسن، یعنی خلیفه رسمی هم ظاهرا میشن، باز هم در اون دوران هم ایشون باز تنها هستن. یعنی نه تنها مخالفانشون با ایشون سر سازگاری ندارن که یارانشون هم ایشان رو به فریاد میآورن. در نهج البلاغه دیگه شما دیدید که ایشون چه گله‌ای دارن از یاران خودشون و از اصحابشون و از کسانی که باید از اونا از ایشون و از راهشون حمایت بکنن که نمی‌کردن. به خاطر اینکه این مفهوم مفهوم وسیعی بود که اون هاضمه بشر در اون مقطع از زمان قدرت و قابلیت جذب و هضمش رو نداشت، رضا خود به خود این رو نمیتونست قبول بکنه، ولی باید مجال رو میدادن و زمان رو ایجاد میکردن برای اینکه یه دوره بالاخره بشر به اونجایی برسه که بتونه این تعالیم رو در واقع بشناسه و قدر بدونه و ازشون استفاده بکنه. همونطوری میگم جلوتر ببینیم رشد بیشتر و بیشتر میشه، این رشد ذهنی و فکری بشر بیشتر میشه. در جریان عاشورا اتفاقی که میفته این فکر، این کانسپت تشیع، این اندیشه تشیع و شیعه‌گری در اونجا اون نطفه ای که در قدیر منعقد شده بود متولد میشه. در یک نیمروز گرم و خونین یک تولد مهم انجام میگیره و اون تولد این هستش که با واقعه عاشورا در واقع جریان اجتماعی در اونجا فرصتی پیدا میکنه برای اینکه بتونه در طول زمان خودش رو به نسل‌های بعدی وصل بکنه. یعنی وصل نسل‌ها به هم دیگه از طریق ذکر واقعه عاشورا هستش. معروف هست که میگن هیچ فرهنگی، هیچ دینی، هیچ کالچری نمیتونه در طول زمان باقی بمونه مگر اینکه یه سری ریچوال داشته باشه، یعنی یه سری مناسک داشته باشه. مناسک و ریچوال‌ها اینا اونا هستن که ضمانت میکنن انتقال یک فرهنگ رو از نسل به نسل بعد، و این خیلی مهمه. شما اگر امروز شیعه هستید به واسطه این نیست که امام صادق علیه السلام رو خیلی خوب شناختید و به طریق ایشون شیعه شدید. اگرچه شیعه جعفری هستیم، ما همه چیزمون رو از ایشون میگیریم، اما ایشون نبودن که ماها رو وصل کردن به این جریان اجتماعی تشیع. اونی که ما رو وصل کرد به این جریان اجتماعی تشیع شرکت ما در مراسم عزاداریه امام حسین بود، نبود اینطور. شما نمیدونید دور هم جمع بشه میگه امام صادق چی گفتن بدون اینکه اصلا امام حسین در کار باشه، نه اینطور نبود. اول به خاطر از امام حسین دور هم جمع میشدیم، بعد اصلا میرفت اونجا راجع به ما راجع به اسلام از زبان امام صادق به ما میگفت. اونجوری که ما امام صادق شدیم دیگه، اون فقه ما فقه امام صادق شد، امام بابا شد و بقیه ائمه. کار بسیار دقیق انجام گرفته که حالا به لحاظ وقت خیلی کمی که دارید نمیتونم اینها رو به طور مبسوط بگم، ولی اجمالا اشاره میکنم فقط از باب تیمم و تبرد. در دوران امام باقر و امام صادق اتفاقی که میفته بیشتر کار فرد سازی انجام میشه، یعنی از فرصتی که پیش میاد ائمه اطهار سعی میکنن بیشتر استفاده رو میکنن برای تربیت فرد به لحاظ دانش و معرفتش نسبت به مسائل اسلامی. از همونجا هم نطفه های اولیه یک شبکه اجتماعی باز آغاز میشه، منتها این شبکه هنوز شکل منسجمی نداره.
این امام مثلا در جاهای در نقاط مختلف جهان اسلام افرادی رو به عنوان عالم، یعنی به عنوان معلم مسائل اسلامی تعبیه میکنن و به دیگرانی که سوالهای شرعی دارن میگن که برید از فلان کس در مثلا در ری، در خراسان، در جای دیگه، در جایی که امکانش بوده و بودن مراجعه میدادن که از اونها بپرسید. این شبکه تقریبا در اون موقع داره شروع میکنه به تولد. این شبکه در دوران امام کاظم یه جهش شدید انجام میده و میبینیم که امام کاظم واقعا عجوبه بودن در اینکه این حرکت رو اینطور تسریع کردن. شبکه وکلا رو درست میکنن. یه شبکه خیلی منسجم و جالبی هست که هم مسائل علمی رو از مرکز این شبکه که امام باشن میگیره و منتقل میکنه به اقصی نقاط ممالک گسترش یافته اسلامی و هم وجوهات شرعی و اصطلاح نذورات یا خمس و زکات و اینهایی که افراد میدن رو جمع آوری میکنه و اونا رو باز با یک مدیریت توزیع میکنه بین فقرا و مستمندان و به حال قوه و بنیه اقتصادی این جریان اجتماعی رو شکل میده. این تحول بسیار مهمی بود. دنباله این تحول رو امام رضا گرفتن، یعنی به سرعت این تحول اونقدر اهمیت داشت که تبدیل شد به این که امام رضا رو در حد بالاترین مقام دولتی در واقع تعبیه کرد. یعنی این نبود که اینها مثلا از سر محبتی که امام رضا داشتن اومدن و ایشون رو دعوت کردن که ایشون بیان مثلا ولیعهد بشن. من داستان ولیعهدی و اینها که مفصل برای شما در چندین جلسه قبلا عرض کردم که چه حکمت‌هایی درش بود و چه مسائلی و چه پشت پرده او چی ها بود و اینا که حالا میشه فرصتون رو نداریم. من حاضر میخوام عرض بکنم که این رشد اجتماعی این شبکه انسانی که یک جریان تاریخی و جریان اجتماعی رو تشکیل میده در دوران امام رضا میبینیم که یک قدرت حاکمیتی رو هم به خودش میگیره. امام میتونن وقت در عرصه های مختلف به طور رسمی از سقله این حرف بزنن و مهاجه هایی که هست، محاوره هایی که هست، برخورد های علمی که هست دیگه حالا از موضع خیلی بالاتری هست. یادتون باشه این جریان همون جریانی است که در زمان پیامبر اکرم انگشتان دست نبودن و اصلا نمیتونستن اظهار وجودی هم به لحاظ استقلال هویتی بکنن. به دوران امام جواد میرسیم. میخوام امشب متوسل بشیم به امام جواد علیه السلام که در آستانه تولدشون هستیم و یه مروری به زندگی ایشون داشته باشیم. ایشون در دوران ایشون در سال 195 آغاز میشه و تا سال 220 پایان میابه، یعنی فقط ایشون 25 سال در این جهان زندگی کردن و این واقعا حیرت آوره که در یک عمر 25 ساله یه انسان میتونه چه بکنه و این که میگن واقعا اینها تافته جدا بافته هستن و واقعا مقاماتشون بالا هست و توانشون فوق‌العاده است، این اتفاقی نیست، تاریخ رو نشون داده. خب ایشون در سن 8 سالگی ظاهرن مقام امامت رسیدن، یعنی زمانی که پدرشون شهید شدن ایشون حدود مثلا 8 سالشون بوده و عجیبه که ایشون با این سن بسیار کمشون چه قدرتی از خودشون نشون میدن که تمام در تاریخ ثبت شده. اینها به دقت در تاریخ ثبت شده که چه برخوردهایشون داشتن، مسائل علمی چجوری حل و فصل میکردن و چقدر زیرکانه و هوشیارانه و دقیق عمل میکردن. در مدت امامت ایشون که 17 سال در واقع طول کشید، از مثلا 8 سالگی تا 25 سالگی، ایشون چندین کار مهم کردن. یکیش مبارزه با انحرافات عقیدتی بود که در زمان ایشون رایج شده بود. یعنی ما البته این جریان انشعابهای فکری و فرهنگی و فلسفی و مسلکی رو از روز اول داریم تو اسلام، فرقه‌های مختلف رو نبروز شدن، ولی در این دوران بنی عباس به خصوص، از یعنی زمان مأمون به خصوص این مطلب خیلی شایع شد. کاری که نمی‌کردن درهای دارالاماره خودشون رو به روی متفکران مذاهب دیگه و فرهنگ‌های دیگه باز می‌کردن و همین که براشون یک جنبه اعتباری داشت و هم این که در یه سری مواردی مشاهده شد که اینا این کارو میکردن برای اینکه به اصطلاح ناتوانی
ائمه معصومین رو در جواب گفتن به اون سوالها و اشکالاتی که وارد میشد نشون بدن، و چون اینا همیشه نگران این بودن که فرزندان امیرالمومنین رقیب حکومتی اینها بشن، اینا همین نگرانشون مسئله بود که حکومت چه دست رو گرفته نشه. و البته یه چیزی که خیلی مهم بود این بود که این رقیب که اینی به اصطلاح اهل بیت علیه السلام بودن، هم محبوبیت وسیعی داشتن تو مردم و هم شخصا خیلی بارز و مبرز بودن، یعنی خیلی شخصا جذاب بودن و آستندهی به اصطلاح بودن، و اینو میخواستن اینا رو هر جور شده تخریب بکنن که حالا مأمون نقشه کشید برای امام رضا باشه دست خورد، و بقیه هم این کار رو در حد خودشون سعی کردن انجام بدن. بعد دیگه به نتیجه رسیدن که نه، مثل که اول اینا نمیشه، با هم روش زندان کردن و اینها چی میگن. امام جواد رو در چند عرصه در واقع اینها به در واقع به آزمون گذاشتن. مبارزه با انحرافات عقیدتی از قبیل مثلا زیدیه یا مثلا واقفیه که اینها قائلان به غیبت امام کاظم بودن و میگفتن که دیگه امام غایب شدن و امام زمان و اون مهدی همون امام کاظم هستن که به اصطلاح دیگه الان غایب شدن و بعد عروج کردن و باز برمیگردن اینا. بعد یه سری قلاتی هستن که کسانی که غلو میکردن در باره امیرالمومنین علیه السلام، اینا هم از اون دشمنان واقعی تشیع بودن و اینا که واقعا منادیان اقرا و سخنهای بیپایه در باره امیرالمومنین و امیرالمومنین در حد خدا بالا بردن و برای او رو شریک خدا قرار دادن و از پیامبر اکرم حتی مثلا ایشون رو مهمتر قلم داد کردن، اینها از دشمنان واقعی و اساسی شیعه بودن و امامان خیلی با اینها شدیداً برخورد میکردن و بسیار بسیار موضع روشن و معین و مشخص داشتن راجع به این کسانی که غلو میکنن و زیاده روی میکنن، از خودشون میبافن در مورد ائمه معصوم به خصوص در مورد امیرالمومنین علیه السلام. گروه مجسمه بودن که ایشون با اونها برخوردهای فکری داشتن و جلوی رشد اونها رو میگرفتن. معتزله در این دوران پا گرفته بودن که امام جواد علیه السلام با اونها برخوردهای علمی خیلی جالبی در تاریخ ازشون ثبت شده که کردن، مثل یحیی ابن اکثم و ابن ابی زعاد و اینها، و شاگردان زیادی رو تربیت کردن حضرت که در نقاط مختلف اینا رو تعبیه میکردن و اینها خیلی کمک کردن به این که با این فساد فکری و فرهنگی که در واقع از این انشعابهای مخرب حاصل شده بود مبارزه بکنن، که اسامیشون رو من دارم ولی نمیخوام خستتون بکنم، ازش عبور میکنم. کار دومی که کردن همون شبکه انسانی رو که عرض کردیم رو تقویت کردن، هم از لحاظ مالی هم از لحاظ انسجام، و تا حد این شبکه رو تقویت کردن که افراد نفوذی امام علیه السلام تو دربار بالا می رفتن، یعنی افرادی بودن که از یاران امام بودن، از معتقدان اهل بیت بودن، ولی این رو کتمان می کردن و ظاهر نمی کردن و در دستگاه دولتی نفوذ می کردن که هم اخبار پشت پرده رو وقتی که بهشون برسید بتونن منتقل بکنن به امام، و هم از اون موضع قدرتشون استفاده بکنن برای احیانا جاهای کمک به طرفداران اهل بیت و شیعیان. و اینها وکلای رو در همه جا نصب میکردن، در اهواز، در همدان، در ری، در سیستان، در بغداد، واسط، صبر، بصره، کوفه، قم و بسیار جاهای دیگه نمایندگان این شبکه انسانی که داریم صحبت شد میکنیم از طرف امام علیه السلام در اینجاها تعبیه میشدن و یک ارتباطات خیلی حساب شده با هم دیگه داشتن. حتی بسیار از روشهای خاصی رو ائمه اطهار رعایت میکردن که حفظ بکنن این شبکه رو و ضربه پذیری این شبکه رو به حد اقل برسونه. عنوان کلی این ملاحظات عنوان تقیه است که در تشیع تقیه رو به عنوان یک سیاست بسیار حساب شده و دقیقی که ائمه اطهار بنیان گذاشتن و بهش مقید بودن عنوان میکنن. در بعضی روایت‌هاش که تقیه
دینی و دین آبایی. تقیه اصلا دین من و دین پدرانم هست. تقیه معنای این نیستش که شما دروغی بگید در باره اعتقاداتتون و یا فریب و مکر و فریب و حیله‌ای در کارتون باشه. تقیه یعنی در واقع پیدا کردن مفیدترین راه برای رسوندن رستن به هدف با کمترین هزینه و با کمترین میزان لطمه. یعنی اینکه هوشیار باشید که در هر زمانی چه چیزی مهمترین وسیله و بهترین وسیله هست برای شما برای اینکه هدفتون رو به نتیجه برسید. اگر این هدف متعالی باشه، البته حرکت شما حرکت متعالی خواهد بود. اگر خدا نکرده هدف شما هدف شیطانی باشه، هدف مادی باشه، البته دیگه عمل شما ارزش الهی نداره، ولی خب شما نتیجه خواهید رسید. این خیلی مهمه، این بسیار بسیار مهمه که ما بفهمیم که برای رسیدن به اهداف متعالی که مثلا فرض بفرمایید اون به اصطلاح بالاترین هدف ما کمک کردن به این هستش که خلیفه الله فی الارض، یعنی جانشین خدا در زمین در واقع مستقر بشه، یعنی اون اراده الهی به این که اینی جعل فی الارض خلیفه، اراده خدا که در آغاز آفرینش انسان عنوان شد محقق بشه به دست ما، این شاید بالاترین عنوانی باشه که ممکنه برای اهداف خیرمون در یک کلیت بزرگ خودش عنوان بکنیم. باید ببینیم در هر زمانی چه روشی مفیدترین و افیشنت ترین روش هست و کمترین ضرر را داره. شما ملاحظه میکنید امروز ما در همین شهر خودمون و در این منطقه‌ای که هستیم و در سراسر دنیا در جاهای دیگه مثلا جریاناتی داریم که دارن از تشیع دفاع میکنن. تلویزیون‌هایی هستن، رسانه‌هایی هستن، مطبوعاتی هستن، نشریاتی هستن، روی اینترنت وبسایت‌هایی هستن که اینها داعیه دفاع و حمایت از اهل بیت رو دارن. بشه خودشون هم ندونن. ولی اینها با روش غلط و با روش غیر معقول با روش تندروانه خودشون بزرگترین ضربه رو به تعالیم همین اهل بیت میزنن. یعنی در واقع میشود گفت بزرگترین دشمنان حقیقت اونهایی نبودن که واقعا صریحا و صراحتا دشمنی خودشون رو با حقیقت اعلام میکردن. اونها صادقترین دشمنان حقیقت بودن. اما مهمترین دشمنان حقیقت همیشه کسان هستن که از داخل خود جبهه حقیقت با لباس میش وارد میشن و عمل گرگ رو انجام میدن. اونها مهمترین خطرها هستن. و بدانید که همیشه تندروانه ترین شعارها از طرف خطرناکترین دشمنان اعلام میشه. هر که شعارش تندروانه تر و داغتر و رادیکالتر باشه ضرورتاً در اون حقیقت بیشتر استمرار و استقرار نداره، اغلب برعکسه. بگردید در جامعه اطراف خودتون ببینید که آثار در بسیار از این جامعه که الان امروز هر روزی ده ها و گاهی صد ها نفر قربانی بیگناه میکشه و میگیره، قرنها شیعه و سنی کنار هم دیگه زندگی کردن، در نهایت صلح با هم ازدواج کردن، به هم تو مراسم شادی و غم هم شرکت کردن، حتی در نمازهای هم دیگه شرکت کردن، با هم دیگه معامله کردن، همسایه هم بودن، اون شیعه بود، این هم سنی بود، هیچ مسئله هم نبود. بعد ببینید یه عده بلند میشن از پاپ کاتولیک‌تر میشن، شعارهای داغ علیه این که مثلا شیعه مشرکه، نمیدونم شیعه اگر گفته مثلا توسل ما در اسلام داریم این یعنی شرک به خدا، اگر نمیدونم شیعه گفته که نمیدونم فرض کنیم مثلا امامان میتونن با ما کمک کنن برای اینکه ما دعا بکنیم و اونها برای ما دعا بکنن و خداوند دعا رو مستجاب بهتر میکنه و امثال ذلک، اینا رو گفتن دلیل برای اینکه شیعه مشرکه. داغ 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 شروع کردن در علیه تشیع، اینا رو رافضی دونستند و کافر دونستند و مشرک دونستند و خونشون حلال دونستند و همچنان. از اون برم یه دی شیعیان بلند شدن، حرف هایی زدن، جسارت کردن به
به مقدسات اهل سنت، به همسران پیامبر اکرم، به اصحاب پیامبر اکرم، اصحابی که برای خودشون نامی دارن و با تندروی و با بی‌ادبی و با نادانی یه جنگی رو راه انداختن که البته ما می‌دونیم که معرکه این ریزم آور معرکه او کسیست که نه شیعه است و نه سنی. و تقیه یعنی چی؟ تقیه یعنی که شما این مطالب رو بفهمید، بدونید گول ظاهر تند و شعارهای دهن پرکن رادیکال رو نخورید، فریب آثار کوتاه مدت رو نخورید، به بلند مدت نگاه بکنید، به آثار دور نگاه بکنید. یه کاری که میکنید دور دست رو ببینید، همتتون بالا باشه. به یه لحظه جال عقده رو دخاله میکنی، یه فوشی به یه نفر میدی یا مثلا به مقدسات یه نفر میدی و خیال میکنی که دیگه خدمت کردی به مکتب فکری خودت، اینجوری نگاه نکنید. به قضا از مهمترین درس هایی که امی اطوار ما دادن این مکتب بسیار بسیار عاقلانه تقیه است که از افتخارات تعالیمی که به ما رسیده هست، که امیدوارم که ما بتونیم در این زمانی که هستیم واقعا یه قدری متوجه باشیم دنیا در چه شرایطی هست، کجا داریم میریم و دوست و دشمن رو عاقلانه تشخیص بدیم، درست ببینیم در رفتاری که میکنیم توی اجتماع، حقوق افراد رو رعایت بکنیم. شاید انشالله این مشکلاتی که امروز جامعه باش دست به گریبان هست یه قدری تقلیل پیدا بکنه. ببینید عزیز جان، ما نمیتوانیم خوشبینانه منتظر باشیم که امام زمانی ظهور میکنن و کارهایی رو که ما نکردیم ایشون به جای ما انجام میدن. ما نمیتونیم خوشبینانه منتظر باشیم به این که امام زمان ظهور میکنن و مشکلات جامعه بشری رو یه تنه حل میکنن. این حرف از اون دروغ‌های بزرگیه که به ما گفتن و یا خودمون به خودمون گفتیم، برای اینکه خیلی کانوینینت بوده، راحت تر این چیز بوده دیگه، قبول کردنش راحت، یه نفس راحت می‌کشیم آخیش خب حل شد مشکل. پس اگر امروز مشکل جامعه اینجوری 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 اینجوریه، ان شاءالله دعا کنم زمان درستش بکنه. این از اون حرفای غلط غیر اسلامی، ضد توحیدی، غیر ضد قرآنی، ضد اهل بیت. این فکر غلطیه. بنا نیست امام زمان ظهور بکنن کاری رو که ما باید انجام بدیم برای ما و به جای ما انجام بدن. بنا نیست امام زمان ظهور بکنن و کاری خارق عادت انجام بدن. بنا نیست، این دروغه، این بدفهمیه، این کج‌فهمیه که امام ظاهر میشن یهو مثلا با یک حرکت دستشون مثلا یهو سنگ میشه، یه چیزایی و هواموات و هوا همونجوری پوت میشه و نمیدونم یه چیزایی اتفاقی میفته که مثلا هیچی دیگه ایشون حاکم بر جهان میشه، مثلا همه اصلا همه از کار میفته و یهو بسره. اگه بنا بود که نوامیس طبیعت، نوامیس خداوند، اون چیزهایی که خداوند به عنوان قوانین و نوامیس خودش مقرر کرده از روز اول زیر پا گذاشته بشه و یک داستان دیگری شروع بشه، خب اینو خدا از اول میکرد. چرا 24,000 پیغمبر فرستاد یکیشون از این کارو نکردن؟ چرا 12 امام 11 تا 6 کمک کارو نکردن؟ حالا قراره این 12امی اگه کارو بکنه که هیچ کمک اون قبل نکردن، این از کجا در اومده اصلا؟ امام زمان این که غائب شدن حکمتی داره و ظهورشون هم حکمتی داره، تمامش هم متناسب است با اون اصولی که جامعه بشری و طبیعتی که خودمون بشر رو در اون قرار داده باید با او هماهنگ باشه. منتظر این که امام زمان بیان و تمام گندکاری های ما رو صاف بکنن و تمام کمکاری های ما رو جبران بکنن و تمام اشتباهات ما رو ایشون بیان راستوریس بکنن با یک حرکتی خارق العاده، با حالت معجزه آسا، این فکر نه قابل دفاع و نه قابل جمع با معارف قرآنی و توحیدی به هیچ وجه. به عکس باید کارهایی ما بکنیم که وقتی امام زمان ظهور میکنن بتونن کارشون رو جلو ببرن. یعنی ما قطعا نمیتوانیم به اون جامعه ایدئال برسیم مگر اینکه امام زمان ظهور بکنن.
اما امام زمان ظهور نمیتونن بکنن، حتی اگر بخوان نمیتونن بکنن، مگر اینکه اون زمینه های اجتماعی لازم برای حاکمیت ایشون مهیا شده باشه. چقدر طول میگیره تا اون زمینه ها فراهم بشه؟ جوابشو بندرشون ما باید بدیم. ایشون منتظر هستن به اینکه اون زمینه ها فراهم بشه، اون کمالات در ماها، در کسانی که مدعی پیروی ازشون هستن و اهل بیت هستن ایجاد بشه، تا ایشون بتونن اون هدف اصلیشون که در واقع هدایت کل جامعه بشری هست رو محقق کنن. یعنی در خلاصش، یعنی یه جامعه نمونه‌ای باید درست بشه، ولی کوچک باشه تعدادش، لازم نیست تعداد بزرگ باشه، مهم اینه که کیفیت بالا باشه. یه جامعه نمونه‌ای درست بشه که رفتارش، منشش، سیاق حرکتش متناسب و موافق و هماهنگی با تعالیم باشه که از ائمه اطهار ما رسیده. یعنی لیاقت رهبریتی مثل امام زمان علیه السلام داشته باشه. اگر یه جامعه نمونه اینجور درست شد، این همون تعین و تبلور آیه شریفه است که به کذالک جعلناکم امتا وسطا. ما این گونه شما رو امت وسط قرار دادیم. بعد اومدن گفتن آقا وسط یعنی مثلا یه طرفش این برش یهودی ها هستن، اون برش مسیحی ها هستن، چه ربطی داره اصلا؟ خود آیه داره میگه من منظورم از امت وسط چیه. من نمیفهمم، مفسرین نمیفهمن این چیزا رو. میگن که نه این منظور این بره مثلا این برش مثلا افراد در دنیا پرستی که یهودیت، اون برش روحانیت که مسیحیت، برای اسلام در بین دو دستش. نه اینطور نیستش. خود قرآن، خود آیه داره میگه من امت وسط منظورم چیه. و کذالک جعلناکم امتا وسطا که چی؟ لتکونوا شهداء علی الناس. خب یه امت داریم اینجا که کم یعنی شماها بهش برمیگرد، یعنی شماها رو که مخاطب های همین آیات هستی، یعنی مسلمان ها رو من اینگونه امت وسط قرار دادم. خب این مسلمان که اومدن وسط قرار گرفتن که چی بشه؟ لتکون شهدا علی الناس، برای که شما شاهد و راهنما و الگو باشید برای ناس. پس ناس غیر از اون گروه مسلمان هاست. اون ناس وقت کیا هستن؟ جامعه بشری. این گروهی که شد امت وسط، برای بقیه که دیگه تو این وادی نیستن باید بشه الگو. خب این چجوری میتونه بشه الگو؟ و یکون الرسول علیکم شهیدا. یعنی شما موقعی میتونید الگو اونها بشید که خودتون یه الگویی داشته باشید. الگو شما کیه؟ رسول. اینجوری شما وسط قرار گرفتید، بالا پیامبر اکرم، پایین جامعه جهانی. شما این وسط قرار گرفتید، شما شده عامل اتصال پیامبری که دیگه وجود نداره، پیامبری که مرده، پیامبری که صد کفن پوشانده، و جامعه که زنده هست و پیامبر رو نمیبینه و نمیشناسه و هیچ علاقه هم بهش نداره. جامعه جهانی هیچ علاقه به پیامبر شما نداره. چرا؟ برای اینکه تبلیغات همیشه گفته که این یک کسی بوده که با دخترای 6 ساله ازدواج می‌کرد و 50 تا زن داشته و نمی‌دونم شمشیر خونش فلان بود و از این حرفا بود که کتابا خوندی تو همیشه شنیدی. این جامعه هیچ وقت عاشق همچین پیامبری نمیشه. انتظار بیهوده است. اما اگر شما یه جامعه نمونه‌ای داشته باشید، ولو کوچک، که از همه حیث جذاب باشه، این جامعه جهانی اون جامعه کوچک رو می‌بینه، اون رو احساس می‌کنه. یه جامعه است که ریت طلاقش از همه کمتره، تحصیلاتشون از همه بالاتره، از نظر اقتصادی قوت دارن، از نظر روابط خانوادگی استحکام دارن، از نظر عدالت در بینشون عدالت هست، از نظر به داد هم رسیدن و به درد هم رسیدنشون از همه بهتر هستن، از لحاظ معاشرتشون با همسایه‌هاشون بهترین رفتار رو دارن و و و و و الاخر. یه چنین جامعه شما اگر ساختید، این جامعه میشه الگو و نمونه برای کل جهان. حالا با دست با کفایت ولیعصر عجل الله تعالی فرجه الشریف، مردم جهان میتونن دعوت بشن به اینکه مانند این امت وسط باشید، مانند اینا باشید. و چرا نشن؟ وقتی میان باز میکنن پرونده این امت وسط، میبینن همشون خوشبختن، همشون خوشحالن، بچه‌هاشون دارای عقده نیستن، زنانشون از مردشون فراری نیستن، مردشون از زنانشون فراری نیستن، همسایه‌هاشون از اینها فراری نیستن و و و الاخر. من چرا که نه؟ امروز اگر امام زمان علیه السلام تو همین جمعه آینده بغل خانه کعبه اونجوری که در روایات ما هست تکی بزنن و فریاد بزنن که انا المهدی، انا القائم المنتظر، اولین کاری که میکنن چیه؟ چند تا تکست برای امام میفرستن، میگن آقای امام زمان، شما که مدعی هستی، شما مهدی منتظر هستی، میخوای چیکار کنی با ما؟
میخواد چیکار کنم؟ ما کجا بریم؟ چیکار میخوام بکنم؟ امام چی جوابی دارن بدن؟ اونا میپرسن آن شما میخواد ما رو بکنید مثل مردم عراق؟ اونا ولی شیعه نیستن، میخواد ما رو بکنید مثل مردم زندگی مردم عراق؟ ما نمیخوام، ما نمیخوام. میخواد ما رو بکنید مثل مردم افغانستان؟ نمیخوام. مثل ایران، مثل اون یکی، مثل اون کجا، مثل کی میخواد بکنه ما رو؟ که ما بریم دنبال شما، دنبال چی بریم ما؟ اما اگر یه جامعه ولا کوچکی باشه که دارای یه سری فضائل اخلاقی باشه که از همین تعالیم ائمه و قرآن حاصل میشه، اون وقت امام میتونن این الگو رو به مردم جهان ارائه بکنن که من میخوام همه شما رو مثل اینها بکنم یا از اینها بهتر بکنم. تازه اینها نقطه اول هستن، نقطه آغاز هستن. خود اینا هنوز خیلی جا دارن تا به کمال برسن. اون کمالی که من میارم این پیشش قدم اوله، این الفبای کار هستش. اما حداقل جذابیتی داره. بگه جامعه جهانی جامعه های دیگر رو میبینه. جامعه اسلامی که امروز در جهان دیده میشه، جز که همدیگر رو تیکه پاره میکنن، جز که نفاق و فریب و تقلب و همه زشتی ها رو در نهایت خودش در سطوح مختلف دارن نشون میدن، از خودشون به بروز میدن، چجوری انتظار داریم که جامعه جهانی بیاد جذب این اسلام بشه؟ فرق نمیکنه شیعه باشه و سنی، فرق نمیکنه. از این نظر الحمدلله همه توی یک قایق هستیم، همه داریم به یه سمت میریم. خلاصه کلام این که اگر بناست اتفاقی بیفته و این جهان روزی آباد بشه، این آبادی از ماها شروع. و اگر قراره که ماها شروع بکنیم، از خودمون و خانواده هامون باید شروع بکنیم، از خودمون و خانواده هامون و بعد هم اقربامون و بعد کامیونیتیمون. سنس کامیونیتی داشته باشیم، احساس اجتماعی داشته باشیم، فردوی و تکروی و منیت رو بذاریم کنار، به فکر یک جامعه باشیم، اینستیتوشن درست کنیم، نهاد اجتماعی درست کنیم. تو نهاد اجتماعی هست که همه رشد میکنن، ولی فردگرایی و تکروی نتیجه ای نداره. اینو ما هزاران بار از زبان پیامبر اکرم، قرآن و اهل بیت شنیدیم. اینکه اینقدر برای جماعت نماز جماعت ثواب قائل میشن که شما نمیتونید اصلا بشمونه ثوابشو، وقتی تعداد شرکتمندان اعتدال بالاتر میره، نه به خاطر اینکه این نماز جماعتی ما میخونیم ارتباط ما با خدا محکمتر از اون نمازی که نصف شب تو خونه خودمون میخونیم، نه، قطعا اون نمازی که تو تنهایی و خلوت خودمون میخونیم میتونه خیلی خیلی بیشتر ما رو به خدا از لحاظ شخصی و از لحاظ عاطفی و از لحاظ روحی و روانی ساتیسفای بکنه، یعنی ما رو به اصطلاح نزدیکتر بکنه به اون معارف خداشناسی و توحید و امثال ذالک. اما این نماز جماعت ثوابش مثل دریاست در مقابل اون یه قطره نماز فرادا. چرا؟ برای اینکه این سنس جامعه و جامعه دوستی و اهمیت به جامعه معیار موفقیت در اسلام، این تبلیغ شده، تشویق شده، امر شده. و متاسفانه ما چیزی که کمتر خیلی از اوقات بهش توجه نمی کنیم همینه، هم دنبال کار خودمون هستیم، خودمون گیریم به خودمون از آب بکشیم بیرون، حالا بی خیال بقیه، بچه های بقیه رفتن معتاد به مواد مخدر شدن، متاسفم، کاشکی نمیشدن. همین. خب شما بچه خودتو یه جای رسوندی، به فکر بچه دیگری هم باش، نسل خودتو نجات دادی، به فکر نسل‌های بعدی هم باش. اینا چجوری میتونیم بکنیم؟ نهاد باید داشته باشیم، سازمان‌های حقوقی، سازمان‌های اداری، سازمان‌های اجتماعی باید داشته باشیم تا بتونیم کمک بکنیم به این نسل‌های بعدی و این حیات رو زنده نگه بداریم. بگردید در جامعه‌ای که شما زندگی می‌کنید، ببینید آیا نمونه‌هایی هست از اینی که من دارم میگم اینها خواب خیالات است که من دارم برای خودم میبینم. ببینید آیا هست نمونه ای که من نمیخوام اسمشو ببرم تو همین مملکت و در سراسر دنیا هم هستن که با اقلیت امکانات انسانی قدرتمندترین اقلیت در هر جای دنیا که بخواید سوال بکنید اینا تشکیل دادن. تمام مؤسسات بانکی دنیا در اختیار اینها هستش، تمام مؤسسات خبررسانی و خبرسازی دنیا در اختیار اینها هستش، تمام مطبوعات دنیا، همه شاهرگ‌های سیاست دنیا در اختیار اینها هستش. یه اقلیت از نظر تعداد که واقعا به قول مرحوم آقای منتظری گفت اگر مسلمان‌ها هر کدومش یه سطل آب بریزن اینا همه غرق میشن، اصلا یه سطل آب بیشتر خرجش نیست، حساب بکنید چند نفر مسلمان هستن و اینا وقت دنیا دست اینا هست. ببینیم که چیکار میتونیم بکنیم برای اینکه انشالله جامعه خودمون رو، کامیونیتی خودمون رو،
تقویت بکنیم انشاءالله و از اون الگوهایی که معصومی برای ما ارائه دادن استفاده بکنیم انشاءالله که بلکه نسل‌های بعدی اقلا بتونن یک سرنوشت بهتری داشته باشن. بسیار متشکرم از اینکه تعامل فرمودید. عرض بنده رو خیلی ازتون ممنونم. چند دعا میکنم با من لبه آمین بگید و انشاءالله همه رو به خدای بزرگ میسپارم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اللهم وفقنا لما تحب و ترضا و لا تجعل الدنیا اکبر همنا و لا مبلغ علمنا و انصرنا علی من عادانا. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا و هب لنا من لدنک الرحمه. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر واجعلنا من أعوانه وأنصاره وشيعته بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. سلام الله صل على Gracias.